همه ما و شما باید قدر این نعمت رو بدونیم که هیچ نعمتی معادل نعمت هدایت به دین مبین اسلام نیست. باز هم خداوند رو تشکر میکنیم به خاطر توفیقی که امشب حاصل شد و در این جشن بسیار مبارک و ارزشمند، جشن عروسی یا ازدواج، حضور به هم رساندیم و به خوشحالی دو خانواده شدیم در حقیقت همه با هم و امیدوارم که خداوند به خاطر نیت و قدم خیلی که هم برادرها و هم خواهرها برداشتن و در این جشن ساده و سالم و پرمحتوا شرکت نمودن برای خوشحالی دو جوان و خوشحالی دو خانواده. خداوند همیشه خوشحالی و سرور و موفقیت و خاتمه به خیری انشاءالله برای شما رقم بزنن و بنویسن و در همه امورات زندگیتون موفق باشید. امشب دو تا مناسبت اینجا هست. یکی ازدواج نور چشم ما و عزیز ما محمد عظیم امیرپور و یکی در گذشت مادر بزرگوار که شهرداریم که عمه داماد هست. من فقط میخوام بگم که حسن عروسی اسلامی و سالم این که اگر در همون لحظه هم کسی از اقوام فوت بکنه اون عروسی برگزار میشه، چون معصیت خدا نیست که بگن طرف خجالت نمیکشه. امروز فروپیشش مطمئنه داره میرقصه، داره ارکستر میزنه، رعایت حال میتشون نکرده. اون یک سنت طبیعیه، این هم یک سنت طبیعیه. یه نفر به دنیا میاد، یه نفر از دنیا میره. اگر قرار بود همه به دنیا می آمدن و می موندن چی میشد؟ سنت خداونده. یه نفر ازدواجش صورت میگیره، یه نفر عزادارش. ولی چون هر دوتان طبق دستور خداست کسی اعتراض نمی‌کنه که این مجلس نباید برگزار بشه. بالاخره این مجلس برگزار شده، هم درباره عزاداری صحبت می‌کنن، هم درباره عروسی. اون یک سنته، این یک سنته. هر کدوم آدابی داره. شاید این مادرمون که فوت کرده خواست کنم که عروسی پسر برادرش یه دعای خیرش بکنن. این جمعی که نشسته دعای خیرش بکنن، یادی ازش بکنن. اما اگر عروسی غیر اسلامی باشه، چه کسی بمیره چه کسی نمیره باید تکلیف بشه. کاری به مردن کسی نداره. چیزی که خلاف شرع خداست، خلاف دستور خدا، چه حالا عروسی باشه چه نباشه، چه کسی فوت بکنه چه نکنه، بالاخره نباید اون برگزار بشه. من یه تذکر بدم. چند سال الحمدلله شهر خودمون از نظر عروسی کنترل شد، خوب شد. اختلافایی که بود بین جوانان، محل قبله، محل وسط، محل روز، دعواهایی که تو عروسی میشد، مشکلاتی که پیش می آمد، قوم و خویش، دوست، رفیق، جوانای همین محله دو دسته شده بودن، چند سال الحمدلله برطرف شد. عروسی ها سالم برگزار شد. الان چند مدتی هست، یه 4-5 ماهی هست دوباره، اصلا من چند سال الان یاد نمیدم که ساز بیارن داخل شهر. الان چند ماهیه که دوباره چه ساز و ساخت و
دوباره تو کوچه ها و کنار ساحل و همه چمدون رو سرشونو و این کار خیلی خطرناکیه. من دیشب گچین بودم، 6 تا داماد تو گچین، 6 تا عروسی بود دیشب، هر 6 تا اسلامی، 3 تاش یک جا بودن، 2 تاش یک جای دیگه، یکیش یه جای دیگه، ولی هر 6 تا سالم. گچین هم مثل سروشنگی بالاخره دعوا میشه، مشکل پیش میاد. بعد بزرگان گچین گفتن که امشب حالا که شما آمدید عروسی رو بعد از عشا گذاشتن، وگرنه از بس که دعوا شده، از بس که مشکل پیش آمده، ما تصمیم گرفتیم که عروسی ها بعد از نماز عصر تا نماز مغرب تموم بشه. گفتم خیلی کار خوبیه، یعنی مردم به تنگ آمدن از بس که جواناشون دعوا کردن، عروسی به هم زدن، آمدن چه کار کردن؟ تصمیم گرفتن که عروسی به روز بشه، یعنی بعد از نماز عصر نماز مغرب تموم، که روز دیگه کسی مشغول نمی‌کنه، روز دیگه کسی دعوا نمی‌کنه، از تاریک شب استفاده نمی‌کنن و خودشون میگفتن که از زمانی که عروسی ها روز شده، یعنی عصر تا نماز مغرب تموم، خیلی دعواها کم شده، خیلی هزینه ها پایین آمده، خیلی مشکلات حل شده. گفتم فقط راه حلش همین، اصلا بیان داخل بشینن اینجا جا، شما یکم دیراتر بیارید، یه دیراتر فرمستان بیارید، اینجا فرش یه دار. خب اینا به بنبست رسیدن، مشکل براشون پیش آمد که فکر کردن اینطوری برگزار بکنن. پس ما همچنین اینو بدونن مادرها و پدرها که از عروسی غیر اسلامی که ارکستر باشه، زن و مرد برقصن، ارکستر مست باشه، ساز باشه، جاز باشه، ما تو سرود خیلی ندیدیم. اینو همه قبول داریم، شاید هم داره برگزار میشه، میارن، ولی باور بکنی که خیلی ندیدیم. سر عروسی هم میرن ولی خیلی ندیدیم. جز دعوا، جز نفاق، جز درستگی، جز کینه، جز دشمنی. پس سعی بکنیم که دوباره این برنامه ها رو فعال نکنیم. اگر میخوام که نسل آینده نسل سالمی باشه، برنامه ها محکم خط، سالم، خدایی، تو عروسی ها به هم دیگه سلام بکنیم، محبت بکنیم، احترام بکنیم، این مسائل رو چک همش بکنیم. خیلی زشته که چمدون لباسی رو سرمون بذاریم، اونم چمدون لباسی که لباس زن داخلشه، رو سرمون بذاریم تو کوچه ها برقصیم، بگیم این چمدون لباس زنانه است. این کمی توش فکر بکنیم، کار درستیه؟ کسی به مردم بگه اصلا عروس بلش کن، اصلا کار درستیه کسی چمدون زنانه بذاره رو سرش، تو کوچه بگرده بگه این چمدون لباس زنان داخلشه. صاف یعنی چی؟ صاف یعنی مرد میگه ای مردم، این لوتی که داره صاف میزنه، این چمدونایی که رو سر مردمه لباس زنانه داخلشه، 3 تا 4 تا چمدون لباس زن هم عروس هم داخلشه، داریم میبریم تو کوچه. آدم باید که فکر بکنه، کار درستی نیست. یا اونی که عروسش تو ماشین میذاره گلکاری میکنه، بوق میزنه، چی میگه به مردم تو خیابون؟ آیا شما شنیدید که شما با ماشینتون، با شوهرتون، با مردتون، با پدرتون از کنار ماشین عروس رد میشید؟ شما شنیدید که کسی بگه ماشین داماد داره رد میشه؟ شنیدید؟ من که نشنیدم. همینجا ماشین عروس، وقتی که داماد هم هست، میخوام به بچه هاشون بگن نه کن نگاه عروس بکنی، ماشین عروس رد شد. ماشین مال داماده، عروس هست کجا آورده؟ آیا کار درستیه مردم بگن نگاه ماشین عروس بکنی؟ کسی نگاه ماشین عروس میکنه؟ مردم ماشین ندیدن؟ مردم نگاه عروس میکنن که زن اون آقاست. پس سعی بکنیم که بالاخره ما و شما طور رفتار بکنیم که خدا و رسول خدا خوشش میاد، ناموسمون حفظ بشه، آبرومون حفظ بشه. درسته یه چیزی مد شده، یه سوال هستم، قانون چیز خوبیه؟ سیگار کشیدن چیز خوبیه؟ ولی چون که مد شده بالاخره تو خونه ها میکشن، عادی شده، ولی هیچ کس نگفته چیز خوبیه. این ساز و ساخت و فلان و اینام چون که مد شده همه دارن میارن،
ما فکر میکنیم چیز خوبیه ولی فکر نکردیم. اگر یک کمی فکر بکنید این کار انجام نمیدید. پس ما باید فکر بکنیم تو کارهامون. این کار درسته، این کار خدا خوشش میاد، این کار پیغمبر راضی میشه، این کار فرشتگان خدا راضی میشن. من این مجلس گرفتم، آیا فرشتگان خدا میاد تو مجلس من؟ مجلسی که شراب باشه، مجلسی که رقص باشه، مجلسی که ارکستر عرقخوار باشه، معصیت باشه، فرشتگان خدا نمیان. ما که مسلمانیم باور بکنید همین خواهرایی که تو عروسی دنبال ساز میرن نماز 5 وقت هم میخونن. خب جواب خدا چه داری؟ تو زحمت میکشی نماز 5 وقت میخونی. خیلی هاشون حج و عمره هم رفتن، برای حج و عمره ثبت نام میکنن، دنبال ساز هم میرن. تو نماز میخونی، تو روزه رمضان گرفتی، تو حج و عمره رفتی، تو کار خیر میکنی، کمک هم میکنی، از این طرف داری ثواب جمع میکنی، از اون طرف داری پیشه به ریشه ثوابت میزنی. نباید فکر بکنی آدم تا یک حسنه به ثوابش جمع میکنه میاره تو پرونده چقدر باید توفیق پیدا بکنه. الان این مادرمون فوت کرده. صبح من تو جلسه منابع طبیعی بودم، علی زن زد که عمه داماد فوت کرده، شما کجایی؟ من فعلا تو جلسه هم نمیتونم، جلسه رسمی نمیتونم در بیاد. گفت عروسی چی میشه؟ گفتم عروسی اسلامیه. به خاطر همین عمه دامادم که شده سخنرانی میکنه داری خیرش میکنه. شاید اون جانی که اینجا حاضر شده حداقل فکر میکنه این عمه مرد، اگر من به جای امشب عروسی اسلامی سالم ساز داشتم، یعنی به خاطر خدا تعطیل نمیکنه، چون که عمه مرد باید ساز تعطیل بکنه. همچین چیز خدا قبول نمیکنه. اگر خدا پیش من تو حرمت نداره، عمه تو حرمت نداره. حرمت مال خداست، احترام مال خدا و رسول خدا. همدردی درسته، ولی وقتی کسی برای خدا ارزش قائل نباشه، چون فلانی فوت کرده، چون فلانی نمیدونم مرده، الان عمه کجاست؟ عمه داماد کجاست؟ تو قبرستان خلافی. پس این مادرمون خدا رحمتش میکنه. همه تو میگه خدا رحمتش میکنه. تو عروسی داره داوراش میکنه. ما اگر ساز بود که میگه خدا رحمتش میکنه، چمت بکنید، چاپ بزنید. خداوند قبرش رو باغ از باغهای بهشت قرار بده. دیگه آمین. خداوند قبرش تا چشم کار میکنه از تا پهلوش دور بکنه. بگید آمین. خداوند پنجره از باغهای بهشت و روح و ریحان بهشت باز بکنه تو قبرش. بگید آمین. خداوند حساب و کتابش رو آسان بکنه. بگید آمین. خداوندش توفیق داده باشه که سوال جواب ممکن و نکیر رو درست جواب بده. بگید آمین. و همه مردگان ما و شمایی که تو قبرستان فلافی جای دیگه دفنن و به ما و شما زندگان هم توفیق بده که بندگان صالح خدا باشیم. پس سعی میکنیم که این چند سوالی که هستیم برای خودمون توشه بگیریم. الان مادرمون میدونه، اون که تو قبل خوابیده، تو پلاتو خوابیده، میدونه که امشب این مراسم به نفعش داره تمام میشه و اون میدونه که اگر امشب ساز بود یا خدای نکرده در طول جوانیش و عمرش تو عروسی ساز رفته یا تو عروسی که جاز بوده رفته، الان پشیمونه. ولی اگر مسجد رفته نماز خونده، روزه گرفته، حجابش رعایت کرده، با تقوا بوده، الان خوشحاله. میگن که شیخ جنید بغدادی بعد از چند سال به خواب شاگردش آمد. شاگردش هم استادش سوال کرد: جناب شیخ، چه چیزی اون دنیا به دردت خورد؟ میخوام بدونم چه چیزی اون دنیا به دردت خورد؟ من گفت که هیچ چیزی به دردم نخورد، نه شهرت، نه چهچه و بهبه مردم، نه سخنرانی ها، نه همه مسائل، فقط اون 2 رکعت نمازی که تو دل شب میخوندم دور از چشم بنده به دردم خورد. یوم لا ینفع مال ولا بنون الا من اتی الله بقلب سلیم.
خواهرها خیلی دارن صحبت میکنن. وقت برای شیرینی هم هست. قرار شد شیرینی بعد از سخنرانی توضیح بده. حالا اشکال نداره. چون اینا رو بشنوید به دردتون میخوره. چون همه میبینید. همه باید میبینید. همه باید در مقابل خدا میرسید. همه باید جواب آماده بکنید. اینا رو بشنوید به دردتون میخوره. روزی که هیچ چیزی به درد انسان نمیخوره، نه مال نه اولاد مگر دل پاک. الا من اتى الله بقلب سلیم. دلی که معلوم از محبت خدا، رسول خدا، مؤمنین، کار خیر، اقوال، عمل صالح، این دله. اینو داشته باشید. وقتی میخواید برید روبروی خدا، این دل رو به خدا نشون میدید. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرموده انسان که مرد 3 تا سوال تو قبر ازش میکنن. این 3 تا سوال آماده بکنه. امشب این مادرمون این 3 تا سوال ازش شده. یعنی همون لحظه‌ای که تو قبر گذاشتنش بلافاصله مردم که دستشون تکوندن برگشتن، منکر و نکیر میاد اونو میگذاره، مینشونه. بعد میگه 3 تا سوال جواب بده. حالا این مادرمون شهربانو اسمش بهش میگه من ربک، رب تو کیه؟ خدای تو کیه؟ ازش سوال میکنه. 3 تا سوال تو قبرش. مردم که دستشون تکوندن برگشتن، پاک و ریختن روش، بلافاصله منکر و نکیر سوال میکنه من ربک، رب تو، خدای تو کیه؟ پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند اگر جواب تو دنیا آماده کرده بود و بنده خدا بود و مطیع خدا بود، بلافاصله یا لبخندی میزنه میگه ربی الله، رب من الله، خدای من الله، لطی نیست. خدای من الله، خدای من شیطان نیست، ابلیس نیست، نفس اماره نیست، هیچ چیزی نیست. ربی الله. میگه سوال دوم ما دینک، دین تو چیه؟ میگه دینی الاسلام، دین من اسلامه. دینی که خدا دوست داره دین بندگانش باشد. غیر از اسلام دین دیگر خدا دوست نداره که الان دین بندگانش باشد. این آیه قرآنیه. این الدین عند الله الاسلام. این آیه قرآنیه. دینی که خدا پسند از دین اسلامه. اما دینی که شیطان پسند است به هر دینی باشه اون دیگه پذیرفته نیست. پس ما باید در دنیا برای اسلاممون تلاش بکنیم که الان شاید فکر میکنید این جواب خیلی سبکه. من که میدونم که خدای من اللهه، چمکم میکنم، شرابم میخورم، حجابم رعایت نمیکنم، نمازم نمیکنم، ظلم میکنم، هزار کار میکنم. من که میدونم، این که میدونم. مهم که به زبانت بیاد. اگر تو دلت نباشه، تو رفتارت نباشه، زبانت یاری نمیکنه. پس باید عاشق اسلام باشید. شناختت نسبت به اسلام قوی باشه و اسلام رو دوست بداری و غیر از اسلام به دین دیگر و آیین دیگر و به افکار و کارهای دیگه توجه نکنید. بدونید که چی چیزی در اسلام حلاله، چی چیزی در اسلام حرامه. حلالش رو انجام بدید، حرامش رو انجام ندید. اگر کوتاهی کردید از خدا معذرت خواهی بکنید. اگر تو انجام دادن حلال کوتاهی کردید همیشه به درگاه خودت توبه بکن. خدایا من به اندازه استطاعتم دارم انجام میدم، بیشتر دیگه در توانم نیست. خدایا تو منو بیامرز. خدایا همین عمل ناچیز ما رو قبول بفرما. اگر خطایی هم کردید از حرام باید دور بشید. اگر مرتکب حرام هم شدید بلافاصله باید معذرت خواهی بکنید. خدایا توبه نصور دیگه نمیکنم. اما که توبه نکنید بمیری نمیتونی جواب بدی که دینی الاسلام، دین من اسلامه. و من یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منه. کسی که غیر از اسلام دینی رو پذیرد خداوند از او نمیپذیرد. سوال سوم من نبیو، اون فرستادی که فرستادیم برای هدایت شما کی بود؟ نبی تو کیه؟ پیغمبر تو کیه؟ اسمش چیه؟
کسی که به سنت پیغمبر مسخره میکنه صلی الله علیه وسلم، کسی که رعایت نمیکنه سنت پیغمبر، چطوری میتونه بگه پیغمبر من محمد صلی الله علیه وسلمه؟ کسی میتونه بگه پیغمبر من محمد صلی الله علیه وسلمه که عاشقش باشه، عاشق سنتش باشه، پیرو سنتش باشه، سنتش رو پیاده بکنه در خودش؟ این سه تا سواله: رب تو کیه؟ دین تو چیه؟ و نبی تو کیه؟ خواهرها و برادرها این سه تا سوال رو آماده بکنن، در دنیا برای این سه تا سوال خودشون آماده بکنن. پیامبر صلی الله علیه وسلم میفرماید اگر این سه تا سوال میت تو قبر جواب منکر و نکیر داد درست، بعد خداوند به فرشتگان میگه حالا زمین رو تا چش کار میکنه باز میکنه. یعنی قبر الحد به چقدر تنگه، شما نرفتی سر قبرستان، مردم میرن الحد قبر اگر که 1 متر عرضشه، الحد دیگه کوچکتر میشه. تو جهت قبله قبر دوباره یک حفاری میکنن، خیلی تنگ، یعنی میت با فشار میبرن داخل، بعد پشتش هم دوباره خاک میریزن. پس زمین تنگه. بعد وقتی جواب سه تا سوال داد، خداوند فرشته میگه که حالا زمین رو به طرفش باز میکنید. تا چش کار میکنه که زمین اذیتش نکنه. بعد خداوند پنجره تو قبرش رو بهش باز میکنه، همینجور از بوی خوش بهش میاد تو قبرش تا زمانی که اسرافیل در سور بدمه. وقتی که اسرافیل در سور دمید، مرده ها و زنده ها، همه زنده ها میگیرن، مرده ها از قبرشون، مرده ها که مردن با سور دوم همه چه دوباره زنده میشن، لخت مادرزاد در دشت محشر قرار میگیرن. یوم تبدل الارض غیر الارض و السماوات و برزوا لله الواحد القهار. یه عده خوشحالن، یه عده سرشون گرفتن، دیگه سرکنگی اونجا به در نمیخوره. اونجا دیگه جرأت نداره که سرکنگی بریزید، که یکی داره ساز میزنه. لمن الملک اليوم، امروز فرمان برداری مالکیه، الله سوال میکنه تو دشت محشر. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند زن و مرد لخت مادرزاد از قبرشون بلند میشن. حضرت عایشه ام المؤمنین سوال کرد یا رسول الله، زن و مرد کنار همدیگه لخت مادرزاد، کسی نگاه به عورت کسی نمیکنه؟ گفت زن از بس که اون روز سخته، کسی تو فکر عورت کسی نیست. امروز خوب چنکه کن، دوتی خوب ساز نداده، تا کنون سر خوب ملک بزن، عطر آلکولول. من یه شب ساعت از طرف لارد نمیدونم بستک می آمدم، ساعت 2:30 شب رسیدم تو سرو، دیدم که زن رو بلوار داره از سر عروسی میره کنه. 2:30 شب، 3 شب، 5 تا زن رو بلوار، 3 شب. مرد کجاست؟ شوهرش کجاست؟ پسرش کجاست؟ برادرش کجاست؟ ساعت 3 نصف شب باید زن تو کوچه از عروسی برگرده. ساعت 11 حالا تازه زن آماده میشن که برن سر عروسی. تازه اولشه، ساعت 2 تازه گرم میشه. فردا جواب خدا رو باید چه بدید؟ دوست داری که وقتی مرده مثل این مادرمان الان دعا میکنیم که خدایا دو طرف چه قبر رو ازش دور بکن، جواب منکر و نکیر رو درست بده، یه پنجره از بهش براش باز بکن تا بوی خوش بهش و روح و ریحان بهش بیاد تو قبرش. بعد پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه هر کسی این سه تا جواب رو تو قبر درست کرد تا آخر دیگه درست میره. هر کسی این سه تا جواب رو درست کرد تو قبر تا آخر درست میره. من نمیدونم، منی که الان میکروفون دستم سخنرانی میکنم وقتی مردم جواب درست بدم یا نه، کسی نمیدونه تو دل من چیه. ما باید نیتمون تصحیح بکنیم، ما باید توبه نصوح بکنیم. توبه نصوح شنیدید؟ توبه نصوح این نیست که گوشت بگیری توبه نصوح. بعضی ما میخوان توبه نصوح بکنن، توبه نصوح، توبه نصوح با گوش چرخ دادن توبه نصوح نیست. توبه نصوح توبه‌ای که
وقتی توبه کردید از هر گناهی و اشتباهی دیگه بعد تا آخر عمر به اون گناه بر نگردید. این توبه نصوحه، نه اینکه گوش تیجاری بکنی فردا دوباره انجام بدید. این توبه نصوحه نیست. حالا برعکسش پیامبر صلی الله علیه و سلم می‌فرمایند منکر و نکیر طرف رو بلند میکنن میرشونن، بعد میگه من رب. اونی که جواب آماده نکرده حالتش پیامبر میگه از این سوال میکنه من رب تو خدای تو کیه؟ میگه ها لا ادری. سه بار میگه ها نمیدونم خدای تو کیه؟ ما دینک ها نمیدونم. من نبیک ها نمیدونی؟ بعد زمین میاد و هم پنده هاشو در هم میکنه و پنجره براش باز میکنن، از بوی شرک جهنمی ها میاد داخل که یک قطره از شرک و جراحت جهنمی اگر بذارن تو زمین کل موجودات زنده خوش میشه، از بوی بدشون همه میرن، همه میشن. نمیدونم، حیرانه، تو دنیا حیران بود، از این عروسی دیگه عروسی، از این بازار دیگه بازار، از این مدل دیگه مدل. اکرم که میشد نارایش میکرد یا کنار ساحل یا رو پله مینشست، ماشین داره میاد بلند نمیشه، مرد دار رد میشه همینجور زر دارن نگاه میکنن. جای زن رو پله، جای زن و دختر اینه که عصر میشینن تا نماز مغرب روی پله 5 تا 6 تا چه حرفی دارن میزنن. مرد نامحرم رد میشه، ماشین داره رد میشه، غریب رو رد میشه، تکل میکنن. از سر کوچه که آدم میاد همینجور زر نگاهش میکنن و میرسونشون آدم راه رفتنشو گم میکنن. باید توبه بکنن خواهرها. امروز شاید این مادرمون خیلی خوششانسه که توی یک عروسی یکی از فرزندانش مثلا همه مثل مادر انسانه، یکی از فرزندانش براش دعای خیر میکنن. آیا برای ما هم دعای خیر؟ بعضی موقع آدم میمیره باور کن 10 نفر پیدا نمیشه روش نماز بخونن، تو شهر میچرخن 10 نفر. بعضی موقع هم یه فقیری میمیره، خدا تاجر میمیره کسی نیست، بعضی موقع یه فقیری میمیره 1000 نفر آدم میشه، روز تعطیلیه، روز جمعه میمیره، از عذاب قبر هم در امانه، میارنش تو نماز جمعه، بعد از نماز جمعه نماز گوش میکنه. توفیق خداست. از خدا بخواهید که خوب ببینید، نه اینکه بگردن دنبال ملا کسی نباشه نماز گوش بکنه. مردم رفتن چه دریا سیادی کسی نیست نماز بکنه، پس می‌بینید نیست، همه تو دریا. چون هر چی تعداد نماز گزاران رو انسان بیشتر نماز بکنن، خودش هم اهل دین باشه، اینا همه شفاعت میکنن در اون دوراش دعای خیر میکنن. امشب جشن ازدواجه. این داشته باشید که همه نعمت‌های خداوند خوبه، اما وقتی نعمتی به دست آوردید نه اینکه فکر بکنید نعمت دارید، باید مواظب نعمتت هم باشید. مثلا ازدواج یک نعمته. حالا برادرمان آقای محمد عزیز نگرفت، من توفیق پیدا کردم ازدواج بکنم. و ازدواج یک نعمته. محمد عزیز باید و خانواده‌اش و خانواده عروس باید مواظب این ازدواجی که یک نعمت هست مواظبش باشن. اولاد شما یک نعمت هست یا نیست؟ اولاد یک نعمته. اگر این اولادی که از خدا خواستی به تو داد نعمت هست مواظبش نباشی، اولادتون که نعمت از دستتون میره، فردا هم بچه معتاد میشه. وقتی معتاد شد نعمته، وقتی مشروب خواه شد نعمته، وقتی لات و گیفی شد نعمته، وقتی چوبکش شد نعمته. پس یک طرف قضیه این که انسان نعمت به دست بیاره، طرف دومی که مواظب نعمت باشی. همسر خوب یک نعمته، شوهر خوب هم یک نعمته. اگر مردی گفت خب خدا نعمت به من داد، یه زن به من داد، من زن دادم مثلا، آیا این مرد نباید مواظب نعمت زنش باشه؟ زن یک نعمته، اما اگر مواظبش نشد از بین میره.
زن چادر نازک میپوشه، آرایش میکنه، آستین کوتاه میره سر عروسی. مرد چیزی نمیگه. خب فردا میره بازار، فردا میره تو اون عروسی، فردا میره رقص میکنه. پوزیشن از دستش نه. باور کنید از دستش نه. درست زن پیدا کرده، یه نعمت گیرش آمده، ولی چون کنترل نکرد، مواظبت نکرد، نگهداری نکرد، از دستش رفت. مثل اولاد انسانه. اولاد یک نعمته. وقتی مواظب اولاد نباشی، معتاد که شد دیگه نعمت نیست. فرزند معتاد نعمت نیست. فرزند تحصیل کرده، خوب، مفید، عالم، با اخلاق، با تقوا نعمته. پس ما تلاش بکنیم انشاءالله نعمت‌هایی که به دست میاریم حفظش بکنیم. این عروسی خیلی خوبه. عروسی این افتخار نصیب من نشد. قرار بود این عروسی تو خانه اونجا برگزار بشه، تو خانه من. قرار بود که اونجا برگزار بشه. یه ثواب هم گیر ما بیاد. ولی دیگه دوستان و قومکشا گفتن نه. همین محله بشه که اینجا تو این محله چند تا مراسم پشت سر هم برگزار بشه. شاید همه نتونن بیان اونجا. گفتیم اینم خوبه. درسته یه توفیق از ما گرفته شد. ولی خب اینجا متعلق به ما. بالاخره ما هم توفیق پیدا کردیم بیاریم تو عروسی شرکت بکنیم. بالاخره مصطفی و ملزی اینا بچه‌های خوبن که جزء کمیته جوان بودن. من خیلی خوشحالم که بچه‌هامو میبینم الان دارن داماد میشن، ازدواج کردن، به عفت میرسن، به شرم و حیا میرسن. جوانی که دنبال اینه که زود ازدواج بکنه این جوان خیلی داخلش هست. چون دنبال خلاف نیست، میخواد دینش رو کامل بکنه، میخواد سرانجام بگیره، میخواد شخص مفیدی در جامعه باشه. ما باید این جوانان تبریک بگیم، کمکشون بکنیم، ازشون حمایت بکنیم، تو برنامه‌هاشون شرکت بکنیم. الحمدلله تو این یکی دو ماه 4 تا مراسم تو این محله این منطقه شده. اگر ما انشالله بتونیم هر چند مدتی تو این محله، تو محله وسط، تو جاهای دیگه، تو شروع هنوز جا نیفتاده عروسی جمعی. میگم من در گروه طرف سیری 24 تا داماد یک شب. مردم قبول کردن. 24 تا داماد یک شب. 2 هفته پیش من رفتم کوه‌ای، 4 تا داماد با هم، 3 تا برادر بودن، یکم پسرم بود. یعنی پدره برد کرد. تو یک شب 3 تا پسرشون یک جا داماد کرد. با یک خرج، نه اینکه پول نداشت، میلیونر بود. میتونست خرج بده، میتونست هزینه بکنه. ولی خواست که یک چیزی طبق سنت پیامبر ساده، اگه خیلی میخواد بکنه جای دیگه خیلی میکنه. هیچ پول نیست که به دوستی بدیم. هیچ پول نیست که به یک خواننده‌ای که مشق میکنه ما پولش بدیم. بعد بیاد سر عروسی به زنهای ما بگه دست بزنید تا من بکنم براتون. هیچ نیست این پول. من میدونم که جوانا با چه مشکلی پول در میارن. ماهی تو دریا نیست، باور کنید. سیاده یه کار نمیکنه. ماهی تو دریا نیست، قحطی شده به خاطر گناه‌های ما. ماهی 100 تومن 200 تومن گیرش بیاد بعد داره یه برسونم به جاب بده. یعنی خدا خوشش میاد. بعدم این جازی مشت بکنه، مشروب بخوره، بعد بیاد به زنهای ما بگه دست بزنید. براستی تا من خوب بخونم، وگرنه من نمیتونم بخونم. چطور از دستمون در میاد که اول زندگی 500 تومن 1 میلیون تومن بینا بدیم. 500 تومن 1 میلیون تومن برو خرج خونه‌ات بکن. برو دو دیگه فرش بکن. برو طلا برای زمین بخر، یه روز مبادا هم به دردش میخوره. امروز من تو 2 تا عرض شرکت کردم. تو یک عروسی و 2 تا عرض. خیلی خوشحالم. عرض اولی مهریه‌اش 1 سکه بود به اضافه ثبت نام حج تمتع. گفتن مهریه‌اش چیه؟ گفت 1 سکه بهار آزادی و ثبت نام حج تمتع. سبحان الله. همسرش گفت که 1 حج تمتع برای من، حج واجب. چقدر خوبه. دخترای ما یاد میگیرن اگر که آخر یا اون کسی آمد سیزه بکنه سوال کرد مهریه تو دخترم چقدر؟ بگو حج و عمره یا حج تمتع. من هیچی نمیخوام، من رو بره به سفر خانه خدا. چقدر باورکت میشه خودت خانه خدا میبینی، ایمانت زیاد میشه، حسناتت زیاد میشه و این مردم برای تو مبارک میشه. ولی الان مده که نمیدونم متولد 1300 و نمیدونم 1360 تا سکه.
همش هم دروغه. یه چیزی بدبخت میگه من تو رو دوست دارم، من عاشقتم، به اندازه سال تولدم سکه پشت قوالت میزنم. بعد از چند مدتی گذشت وادارش میکنه حالا ببخش تو، حالا همدیگر رو دوست دارید، 300 تا 1000 خورده سکه که من نمیتونم پرداخت بکنم. من یه سوال از مردا بکنم، اونایی که مهریه زناشون 19 مسکال بوده چند نفرشون پرداخت کردن تا الان پدر بزرگم شدن 20 ساله که ازدواج کردن 19 مسکال رو پرداخت کردی؟ نه. نوشته این در مطالبه، این در مطالبه. کی پرداخت کرده؟ چرا دروغ میگی بزنه؟ 1300 و نمیدونم 60 سکه، 1300 و نمیدونم 65 سکه، اگه 1370 سکه به اندازه سال تولده، 1370 سکه رش میدی. تو قدم اول به همسر در دروغ میگی. این همسری که میخواد مادر بچه ها بشه، پدر دروغ بود، شوهر دروغ بود. بگو مهریه تو 19 مسکال، اگه کمتر هم کمتر، یک سکه اولین فرصت هم ثبت نام عمره با هم میریم عمره انشاءالله. چون دروغ میگیم برکت از زندگی داره میره. به مردش هم فشار میاریم که بره قرض بکنه برای ما جار بیاره، سالن بگیره. سالن گرفتن برای یک شب 1 میلیون تومن. کجا این سالن چقدر پول گرفته است؟ این جمع هم که داماد و عروس و خانواده رو دوست داشتن اومدن الحمدلله، بیشتر که لازم نیست. هر کسی دوست داره میاد، هر کسی برای کسی احترام قائل میاد. همین کافیه، تو عروسی کافیه. همین کی میخواد بیاد؟ سیل اشتر که نمیخواد، همین جمع کافیه. تعداد خواهران هم میدونم بیشتر داخل هم هست. 1 میلیون هم نداده، 1 میلیون میره خرج زندگیش میکنه، اول زندگی. پول ارکستر هم نداده که خیلی خدا حفظش بکنه، 700 تا حفظش رو بکنه دوستان. راحت 300,000 تومن برای فیلم برداری هم نداده، 50,000 تومن برای باند هم نداده، دورکتر هم نمیخواد، فرش هم آوردن انداختن. شیرینی هم هست، دهنشون شیرین میکنن، یه دعای خیر برای داماد میکنن و همسرشون و کان الله غفور رحیم به هم دیگر سلام میکنن، دست هم میگیرن، محبت، نه کسی دعوا میکنه، نه کسی دنبال ناموس مردمه، نه کسی آمده کارهای خلاف بکنه، بعدم خداحافظی میکنن، تمام شد رفت. چقدر خوبه، چقدر ارزشمنده. این فرهنگ رو انشاءالله رواج بدیم تو شهرمون، تا شهرمون آباد بشه، تا شهرمون رونق بگیره، تا شهرمون با برکت بشه، تا جوانمون با برکت بشن. خداوند به همین شما خیر بده. من خیلی خوشحالم که حقیقتا فکر میکنم امشب تو عروسی یک از فرزندان خودم شرکت کردم. همه بچه‌های سوری اولاد منه، همه بچه‌های مسلمان اولاد مسلمانه و متعلق به ما شما هستن. انشاءالله که تو جشن شادی همه بچه‌های شما حیاتی باقی بمونه و توفیق حاصل بشه، شرکت بکنیم، خدمت بکنیم، کاری انجام بدیم، تشویق بکنیم، خوشحالی ایجاد بکنیم. التماس دعای خیرم از همه شما دارم. شما برای من و خانواده من و اولاد من دعا بکنید تا خداوند ما را هدایت بکنه، که ما توفیق بده که در خدمت شما باشیم. و آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا و نبینا محمد و علی آله و اصحابه و سلم اجمعین. موفق و مؤید و سربلند باشید. حالا شیرینی توضیح بکنید، شیرینکام دنیا و آخرت باشید.